اجمالی به زندگی پیغمبر اکرم در دوران کودکی بیاندازیم. نامش ستوده است ستایش بر او، نامش ستوده است ستایش بر او، محمد. محمد این بزرگوار را خدای متعال در ظرفی تربیت کرد و به وجود آورد که بتواند شخصیت روحی و اخلاقی او را با ظرفیتی پرورش بدهد که این بار عظیم امانت را قادر باشد بر دوش حمل کند. پدر آن بزرگوار یا قبل از ولادتش بنابر روایتی یا چند ماه بعد از ولادتش بنابر روایت دیگری از دنیا می رود. پدر را نمی بیند. به رسم خاندانهای شریف اون روز عربستان، خانواده‌های اصیل که فرزندان خودشون را به زنان پاکدامن و دارای اصالت و نجابت میسپردند تا در صحرا در میان قبایل عربی آنها را پرورش بدهند، این کودک عزیز چراغ خانواده را سپردند به یک زن اصیل نجیبی به نام حلیمه. حلیمه سعدیه که از قبیله بنی سعد است، برد در صحرا در میان قبیله خود. در حدود 6 سال این کودک عزیز این در گرانبها را نگه داشت و او را تربیت کرد، به او شیر داد، در صحرا پرورش پیدا کرد. می آورد گاهی مادرش جناب آمنه ایشون رو می دید و باز بر می گردند. بعد از 6 سال که از لحاظ جسمی و روحی این کودک یک پرورش بسیار ممتازی پیدا کرده بود، جسماً قوی، زیبا، چالاک، کارآمد، از لحاظ روحی متین، صبور، خوش اخلاق، خوش رفتار، با دید باز که لازمه زندگی در همان شرایط است، برگردونده شد به مادر، به خانواده. مادر این کودک را برداشت برای اینکه قبر جناب عبدالله را بروند زیارت کنند. این بچه را با خود برد به یثرب، مدینه بعدی که قبر عبدالله در یثرب است. در اونجا از دنیا رفت، همونجا هم دفن کردن او رو. رفتن اونجا در محله ای از محله های یثرب. در برگشتن میان راه در محلی به نام ابوا مادر هم از دنیا رفت. این کودک از پدر و مادر هر دو یتیم شد. ظرفیت روحی این کودک که در آینده باید دنیایی را در ظرفیت وجودی خود و اخلاقی خود تربیت کند و پیش ببرد، به این ترتیب روز به روز افزایش پیدا می کند. ام ایمن او را آورد به مدینه، داد دست عبدالمطلب. عبدالمطلب مثل جان شیرین از این کودک پذیرایی و پرستاری می کرد. این پیرمرد حدود 100 ساله که رئیس قریش و بسیار شریف و عزیز بود، اونچنان این کودک را مورد مهر و محبت قرار داد که عقده کم محبتی در این کودک مطلقاً به وجود نیاد و نیامد. شگفت‌آور این است که این نوجوان، این کودک، سختی‌های
دوری از پدر و مادر را تحمل می کند برای اینکه ظرفیت او، آمادگی او افزایش پیدا کنه. ساله بود که عبدالمطلب هم از دنیا رفت. دم مرگ عبدالمطلب از ابی طالب پسر بسیار شریف و بزرگوار خودش پیمان گرفت. در روایت داره که بیعت گرفت که این کودک رو به تو میسپارم، باید مثل من از او حمایت کنی و ابو طالب قبول کرد. او رو به خانه خودش برد، مثل جان گرامی او را مورد پذیرایی قرار داد. خودش و شیرزن عرب یعنی فاطمه بنت اسد مادر امیرالمؤمنین مثل پدر و مادر حدود 40 سال این انسان والا را مورد حمایت خود، مورد کمک خود قرار دادند. در همون دوران کودکی به اختیار و انتخاب خود شبانی گوسفندان ابو طالب را به عهده گرفت، مشغول شبانی شد. اینها عوامل مکمل شخصیت ها. به انتخاب خود او در همون دوران کودکی با جناب ابی طالب به سفر تجارت رفت. به تدریج این سفرهای تجارت تکرار شد تا به دوره جوانی و دوره ازدواج با جناب خدیجه رسید و تا رسید به دوران 40 سالگی که دوران پیامبری است. پیغمبر به مجرد اینکه وارد مدینه شد کار رو شروع کرد. از جمله شگفتی‌های زندگی پیغمبر این است که پیغمبر در مدینه در طول این 10 سال یک لحظه را هدر نداد. 1 ساعت دیده نشد که پیغمبر از فشندن نور معنویت و هدایت و تعلیم و تربیت باز بمانه. بیداری او، خواب او، مسجد او، خانه او، میدان جنگ او، توی کوچه و بازار او، معاشرت خانوادگی او، وجود او هر جا که بود درس بود. عجب برکتی در چنین عمری وجود دارد. عبادت او اونچنان عبادتی بود که قدمهای او، پاهای او از ایستادن در محراب عبادت ورم کرد. بخش عمده‌ای از شبها رو به بیداری و عبادت و تضرع و گریه و استغفار و دعا می‌گذرانید. با خدای متعال راز و نیاز می‌کرد، استغفار می‌کرد. غیر از ماه رمضان، ماه شعبان را، ماه رجب را، در بقیه اوقات سال اونطور که شنیدم روز در میان را روزه می گرفت در اون هوای گرم. اصحاب به او عرض کردند یا رسول الله، تو که گناهی نداری، خدای متعال غفر الله لک ما تقدم من ذنبک و ما تأخر در سوره فتح یغفر لک الله ما تقدم من ذنبک و ما تأخر آمده. این همه دعا و عبادت و استغفار چرا؟ میفرمود افلا اکون عبدا شاکرا، شکرگزار نباشم، بنده سپاسگزار خدا نباشم که این همه به من نعمت داده؟ امین بودن او، امانتداری او اونچنان بود که او رو به نام امین نامگذاری کردند در دوران جاهلیت و مردم
هر امانتی که براش خیلی اهمیت قائل بودن دست او می سپردن، خاطر جمع بودن که این امانت سالم به آنها برخواهد گشت. حتی بعد از آنی که دعوت اسلام شروع شد و با قریش آتش دشمنی و نقار بالا گرفت، در همان احوال هم باز همون دشمنها اگر میخواستن چیزی را یک جایی امانت بگذارن میامدن به پیغمبر میدادن. لذا شما شنیدید وقتی پیغمبر اکرم به مدینه هجرت کردند، امیرالمؤمنین را در مکه گذاشتند که امانتهای مردم را به آنها برگردانه. مبالغی امانت معلوم میشه پیش این بزرگوار در همون اوقات هم بوده است. نه امانت مسلمان ها، امانت کفار، امانت همون کسانی که باش دشمنی میکردند.